اگر شما یک جای عالم خوبی دیدید، مثلا یک عالمیه که خیلی زحمت کشه، بچه ها را قرآن یاد میده، احکام یاد میده، فقیره، بنده خدا به او کمک بکنید، چون همچین کسی نوکر امام زمان علیه السلام کمک بکنید، خیلی کار خوبیه. یک جایی مثلا یک کتاب خوبی پیدا کردید که این کتاب را میخواید مثلا 100 نسخه از این کتاب بخرید به مردم، مثلا مانند کتاب، فرض بکنید کتاب قضایای امیرالمؤمنین علیه السلام، معجزات امیرالمؤمنین، کتاب خیلی خوبیه، هر کسی که بخواند عاشق امیرالمؤمنین علیه السلام میشه، عشقش بیشتر میشه. خب در این کار امام زمان علیه السلام راضیه. خب این 100 جلد از این کتاب میخرید مجانی، به شیعه عمری پخش میکنید. فرض بکنید یک جای مجلس امام حسین علیه السلام، پول کم دارن، غذا ندارن، اینجا خمس میشه صرف کرد. یعنی در اون کاری که در آنجا بلند شدن پرچم اهل بیت علیهم السلام باشه.